اینجا اگر در واقع جبهه موج رو بگیریم سای، بعد از در واقع لنز میشه سای پرایم و اگه برسه اینجا میشه سای زگوند. در واقع اینجوری نامگذاری میدان رو عوض میکنیم. پس رو هر کدوم از این دستگاه صفحات فرق میکنه. معمولا اینجوریه که اینو میگیریم X و اینم در واقع چون چسبیده به لنزه و لنز هم نازک فرض میکنیم، خیلی مختصاتشون با هم فرق نمیکنه. بازم X ولی این رو X زگوند بگیریم، یعنی روی صفحه مشاهده میگیریم. حتی این هم میتونیم اکسپریم بگیریم که حالا کلی تر باشه، ولی اکسپریم و X یکیه در واقع. این هم امتداد انتشاره که همون محور زد باشه، وای هم که عمود بر صفحه مشاهده است. خب اگه بیایم اینجا انتشار موج رو بنویسیم، سای یک موج ثابته، در نتیجه دامنش فقط مهمه، فاز نداره، نه؟ فازش عدد ثابتیه. بعد که از لنز رد میشه فازش عوض میشه. این فاز در واقع این لنزه بهش اضافه میشه، علاوه بر اون یه اتفاق دیگه هم براش میفته. دو تا اتفاق میفته وقتی این جبهه موج از لنز رد میشه. یکی فازش عوض میشه که الان حساب کردیم چقدر عوض میشه. یه اتفاق دیگه هم میفته روی دامنشه. کسی میتونه بگه اون چیه؟ به عبارت دیگه وقتی من میخوام سای پریم رو حساب بکنم، میام سای رو در ضریب عبور لنز ضرب میکنم. این به این میگیم ضریب عبور لنز. نه؟ کنین نوری که از لنز رد میشه فقط از داخل لنز رد میشه. اونی که از بیرون لنز رد میشه دیگه اصلا دخالتی تو کار نداره. مثل که اصلا رد نمیشه. درنچه محدود میکنه که نور از داخل لنز رد شده. توی آرهای کوچکتر از قطر این مقدارش یکه، بیرون صفره. مثل یه روزنه دایره‌ای عمل میکنه. نه اینو باید بدونید. اینجا اگه من تی رو بنویسم، تی دو تا چیز داره. یه ضریب عبور به عنوان پی داره، یه فاز داره که فازش رو به دست آوردیم. فازش رو توی اسلاید قبلی به دست آوردیم چقدره. اون تغییر فازش رو اینجا نوشتیم. اما یه دامنه هم عوض میشه. دامنه چیه؟ دامنه پی یا یکه که چه وقتی یکه؟ وقتی آر کوچکتر مساوی با A هست، یعنی قطر شعاع یا قطر لنزه. بذار من اینو مساوی با دی دومه. دی چیه؟ دی قطر لنزه. F هم فاصله کانونیه. خب اگه آرها بزرگتر از دی باشه، اون موقع این صفره، یعنی نور رد نمیشه دیگه. یعنی من اینجا در واقع لنز رو مثل که من این ورش رو بسته باشم، اصلا نور رد نمیشه. رد هم بشه فایده نداره چون رو کانون جمع نمیشه. یعنی چه مثل که اصلا رد نشده. پس در داخل لنز مقدارش که البته یه فرض کردیم که این لنز انعکاس نمیکنه، جذب نداره. در واقعیت اینجوری نیست، به خاطر اینکه اینجا هوا هست، اینجا شیشه هست، یه بخش از نور منعکس میشه طبق روابط فرنل. من اونا رو صرف نظر کردم، در چه میگیم یکه و صفره. اگه هم بخوایم اونا رو میشه وارد کرد، ولی یه مقدار ثابتیه. مثلا می‌نویسیم 9/10 رد میشه و اینجا هم که صفره، یعنی 1 میشه 9/10. بازم یه عدد ثابتیه ولی یه عدد دیگه ای میشه. ولی حالا برای اینکه مدل مساعده باشه من 1 گرفتم. پس این تی در واقع با این روش دو تا مقدار داره، یه دامنه داره، یه فاز داره. فازش رو میتونیم، دامنش هم این میشه. حالا این کجا به کار میره؟ توی انتیراگیری که میخوایم انجام بدیم، حالا بهش میرسیم. پس میاد نیا کنید نور که از لنز رد میشه فقط دامنه و فازش عوض میشه. اما وقتی که این سای پریم منتشر میشه تا به کانون برسه، چه اتفاقی سرش میاد؟ بنزه F که منتشر بشه تا به کانون برسه، چه اتفاقی سرش میاد؟ چه کار باید بکنیم اینجا؟ در مورد صحبت کردم. اگه از روزنه نور رد بشه، الان یه روزنه دایره‌ای داریم. اینم معادله روزنه دایره‌ایه. از این که رد میشه پراش پیدا میکنه. در تقلیل فرانوفر که معلومه چی میشه پراشش،
الان میخوایم با تقریب فعلی حلش بکنیم که بعدا میبینیم همون تقریب فرانروفر میشه که بعدا دیگه کارمون ساده است. پس نگاه کنید برای اینکه این کارو حل بکنیم باید بذاریمش تو انتگرال فرنل. یه انتگرال دوگانه داریم، هم روی x هم روی y. این شکلش درسته ولی یه به توان که بین صفحه x پریم y پریم در واقع هست x پریم منهای x سگوند به توان 2 به علاوه y پریم منهای y سگوند به توان 2 تقسیم بر 2f. اینه x پریم منهای x سگوند به توان 2 y پریم منهای y سگوند به توان 2 روی 2f dx پریم dy پریم. خب من در مورد این فاز هم که اینجا نوشتیم، این توی مقداری که حساب کردیم این R2 همون x پریم به توان 2 y پریم به توان 2 چون تو صفحه x پریم y پریم تعریفش کردیم. پس من وقتی اینجوری می نویسمش درست نوشتم. سای این تیکه رو بیاییم باز کنیم. این تیکه که اگه بازش کنیم من اینو پایین ترش می نویسم که جا باشه. البته نمیتونم جا بنویسم جملاتشو نگاه کنید. یکیش میشه x پریم به توان 2 y پریم به توان 2 نه میشه x پریم به توان 2 علاوه y پریم به توان 2 روی 2f. اینم یه 2f هم درست. جمله بعدیش چیه؟ ای به توان خب میشه x سگوند به توان 2 y سگوند به توان 2 پس میشه منفی ik x سگوند به توان 2 علاوه y سگوند به توان 2 روی 2f. یه جمله دیگه هم داره میشه 2 تا x پریم y سگوند یا علامت منفی هم دادم منفی میشه مثبت میشه ik x پریم x سگوند. اینم میشه y دو تا هست. بعد y پریم y سگوند اون دویی که گرفتیم با دوی مخرج زده میشه تقسیم بر f میشه dx پریم dy پریم. پس سه تا جمله ازش اومد بیرون نه تا اینجا حل دیگه بکنیم مشخصه. خب این دو تا جمله یکی ان شبیه هم فقط علامت منفی دادن وقتی با هم دیگه توانش رو جمع کنی صفر میشه نه این با این صفر میشه. فقط این دو تا جمله میمونه. این دو تا جمله هم اگه دقت بکنید این جمله چون x سگوند y سگوند به x پریم y پریم هیچ ربطی نداره از انتگرال میتونه بیاد بیرون. پس من بنویسمش این میشه مساوی میشه با ای به توان ik x سگوند به توان 2 y سگوند به توان 2 روی 2f. خب این انتگرال میگیریم از اونجایی که p فقط داخل لنز مقدارشه که بیرون غیر صفره. این از منفیه از اگر ببریم تو مختصات کروی حلش بکنیم روی r از 0 تا a مقدار داره بقیه صفره. یعنی انتگرالش تا بی‌نهایت نمیتونیم بگیریم. روی تتاش هم اگه بخوایم اندازه‌گیری کنیم از 0 تا 2p هم روی تتاست. یعنی من اصولا برای حل این باید برم تو مختصات استوانه‌ای. تو مختصات استوانه‌ای یه آ داریم یه تتا داریم. این هم خوب بنویسم تتا مساوی با 0 تا 2p که بعد که حلش بکنید این دیگه بقیهش میشه پراش در واقع فرانوفر. چرا میشه پراش فرانوفر؟ چون اگه من اینو بنویسم میشه سای ای به توان ik x پریم x سگوند علاوه y پریم y سگوند روی f dx پریم dy پریم. این انتگرالی که داریم حل میکنیم اسمش از انتگرال پراش فرانوفر. اصلا شکل اون شد. حالا اینو باید برگردید یادداشتاتون رو در مورد پراش فرانوفر یادآوری بشه. این شکل انتگرالی که اینجا دیگه توان 2 نداره میشه پراش فرانوفر و جواب پراش فرانوفر رو داریم. رو روزانه دایره چی میشه؟ میشه تابع به سر نوع 1 که اون لکه مرکزیشو بهش میگیم قرص ارین. خب پس اصولا اگه من بخوام جواب اینو بنویسم جواب این میشه این مقدار فازش ik x سگوند به توان 2 علاوه y سگوند به توان 2 روی 2f. این میشه به سر نوع 1 j1 آلفا بهش میگن حالا آلفا بهش میگم چیه j1 آلفا به آلفا یه ضریب اینجا میاد به خاطر اینکه حالا وقتی میخوایم آلفا به آلفا بشه اون ضریب هم مهم میشه. پس مساوی میشه با مگه a به اون ضریب میذارم تو بعدا معلوم میشه. اینو جوابی که میشه j1 آلفا به آلفا آلفا هم هست a دوم k a دوم سینوس تتا. سینوس تتا یا حالا اگر روی صفحه مشاهده باشه میشه رو بخش بر f. این همون سینوس تتا است که بعدا میفهمید که یعنی چی. ولی خب اگه به کتاب مراجعه کنیم همون رو بر f که این رو هم همون x پریم x سگوند به توان 2 y سگوند به توان 2 چون رو صفحه مشاهده هست. من اینجا رو هم بنویسم رو هست x سگوند به توان 2 y سگوند به توان 2 به توان 1 تو فاصله از مرکز میشه. فقط تقارنی که داره از این به دست میاد.
پس توی این نوشتن این که جوابش این میشه، حالا چرا این میشه اینو با من تمرین خودتون بعداً مطابق تمرین کرد گفتن، ولی خب با اینکه یادآوری بشه این برابر با این میشه رو براشون انجام بدید. الان میخوام نتیجه این استفاده کنم. میشه این J1 آلفا به آلفایی که گفتم اینجاست. البته اینجا نکته که خوب شد اینجا من دیدم، چون اینجا باید من قطر می نوشتم، یه اشتباه کوچولو اینجا شده. این باید D دوم باشه، این باید D دوم باشه، یا اگر نگاه کنی خود A میشه. این یه تصحیح کوچولو داره اینجا، این D هست. و بقیهش همینی که اینجا نوشتیمه که J1 آلفا به آلفاست که در واقع حالا اینجا چون با شدت سرکار داره اینو در مزدوج مختلط ضرب میکنه. وقتی شما این رو در مزدوج مختلط ضرب بکنید دیگه این فاز مهم نمیشه، یعنی این فاز اصلا اهمیتی نداره چون معمولا با شدت سرکار داره، در چه همین به توان 2 میرسه. درست شد؟ پس این چیزی که کنار انتگرال اومده به عنوان فاز عملا اهمیتی برامون پیدا نمیکنه. حالا خود اینو تفسیرش چیه؟ تفسیرش اینه که اگر بریم سراغ تابع بسل یه همچین شکلی داره، خود البته این توان 2 شه، از نظر رسمش سه بعدیش یه همچین شکلی داره، یه ماکسیموم اصلی داره، یه سری ماکسیموم های فرعی هم که مرتبه های بعدی باشه داره. از نظر شکلم بالاخره یه جایی صفر میشه که اینجایی که صفر میشه 3.83 هست، یعنی در مقدار آلفا که همون کی سینوس تتا یا کی رو بخش برای اف بود، این آلفا در آلفا مساوی با 3.83 مقدار صفر میشه. این چرا مهمه؟ چون ما با قطر قرص اری کار داریم، با شعاعش کار داریم و این لکه که بهش میگیم قرص اری شعاعش میشه از اینجا تا اینجا که بگیم شعاع قرص اری. پس اگه من اینجا بردارم این رو ببرم توی پاورپوینتمون، کار راحت میشه. میبریم تو پاورپوینت و میگیم که خب اون چی که برامون اهمیت داره این فاصله هست. و این فاصله هم طبق اون چیزی صحبتایی که کردیم بهش میگیم قرص اری، شعاع قرص اری بهش میگیم قرص اری و به این میگیم شعاع قرص اری که معمولا با یو نشونش میدن. و این یو میخوایم مقدارش رو به دست بیاریم. خب اول اینکه این امتداد آلفا بود، نه؟ ما الان میخوایم تبدیلش کنیم به طول. این آلفا مقدارش بحث فازه. خب آلفا رو داریم، آلفا هست A در واقع KA در حالا سینوس تتا بود چیز؟ سینوس تتا بود رو بخش بر F یو گذاشتم. حالا این یو رو میخوایم به دست بیاریم، مشخصا باید 3.83 رو ضرب در F کنیم، ضرب در لامدا کنیم چون این 2 پی لامدا هست، تقسیم بر 2 پای ضرب در A. اگه دقت بکنید اینجا 3.83 اینجا هم 2 پی هست، 2 پی 3.14 این 3.14 هست. من این دو رو میبرم کنار A قرار میدم، اسمشو میذارم قطر. 3.83 تقسیم بر 3.14 میشه 1.22. این میشه F لامدا بخش بر قطر. این همون رابطه شعاع قرص اری است که باز قبلا هم صحبت کردیم. من یه بار دیگه اینجا یادآوری به دستش بودیم. پس از اپتیک موجی اندازه قرص اری میشه این مقدار، دیگه یه نقطه نمیخواد بشه. و اینجا به
صحبت‌های از قدرت تفکیک میشه. اگه برگردیم به کتاب هم اینو بررسی کرده، گفته که اگه دو تا لکه کنار هم دیگه باشن چی میشه. این لکه تصویر ستاره است روی صفحه کانونیه. یعنی شما یه ستاره عکس بگیرید، فقط لکه کانونی به یه لکه به این اندازه دیده میشه. البته اینجا اگه دقت کنید لکه‌های بعدی هم دیده میشن ولی شدتشون خیلی کمه. اینجا اگه میبینید دیده میشه به خاطر اینکه اشباع شده، وگرنه خیلی کم رنگه، میبینید بیشتر اون لکه مرکزی دیده میشه. حالا اگه دو تا لکه نزدیک هم باشن چی میشه؟ اگه دو تا لکه کنار هم باشه، خب الان ما این دو تا رو میتونم تفکیک کنم، بگم ستاره شماره 1 ستاره شماره 2، نه دو تا ستاره که تصویر میگیره. اما اگه خیلی به هم نزدیک بشن، اگه من در این امتداد شدت رو رسم بکنم در امتدادی که دو تا لکه رو هم دیگه هستن، همونجوری که به هم دیگه نزدیک میشن این شدت تو هم دیگه میرن و اگه شدتاش رو رسم بکنیم اینجا هست. وقتی از هم دیگه جدا هستن خب دو تا قرص اری جدا جدا هست. اما وقتی که میان نزدیک میشن، جایی که ماکسیموم اون یکی روی مینیموم اون یکی دیگه بیفته، حد تفکیک حساب میاد. یعنی فاصله دو تا لکه به اندازه شعاع باشه. نگاه کنید الان ماکسیموم اون یکی رو مینیموم این افتاده، ماکسیموم اون یکی حتی با شرطی که شدتشون یکی باشه روی این یکی افتاده. خب برای هر کدوم از این قرص ها به تنهایی این فاصله از ماکسیموم تا مینیموم چقدر اسمشو چی گذاشته بودیم؟ قرص اری بود. در واقع فاصله دو تا لکه اگه به اندازه شای قرص اری بشه دیگه حد تفکیکه. این بهش میگن حد تفکیک ریلی که اینجوری تعریف میشه. پس اگر بگیم که فاصله دو تا لکه رو اگر از هم دیگه بگیریم، در واقع حالا اسمشو بذاریم رو، در روی بزرگتر مساوی با یو که شای قرص اری باشه، این بهش میگیم حد تفکیک. حد تفکیک ریلی بهش میگیم. خب یه حد تفکیک دیگه هم داریم، ممکنه بعضی جا در مورد اونها صحبت کنم، بهش میگن حد تفکیک اسپارو. مثلا این چیه؟ حد تفکیک اسپارو اگه دقت بکنید میگی که این دوتا میتونن انقدر به هم نزدیک بشن تا اینجا یه شدت یک نواختی بشه. چون نگاه کن تو حد تفکیک رایلی اینجا یه مینیمومی داره، میبینید؟ یه مینیمومی داره. ولی تو حد تفکیک اسپارو میگه که نه، میتونن انقدر نزدیک بشن تا اینجا یه شدت یک نواختی بشه. وقتی شدت یک نواخت بشه، اگه نزدیکتر بشن اینجا یه گنبدی ایجاد میکنه، یه قله ایجاد میکنه. اگه نزدیکتر بشن اینجا میخواد اینجوری بشه، نه؟ وقتی دورتر بودند شبیه رایلی این وسط یه مینیموم داشتش، نه؟ قبلش مینیموم بود، بعد میشه تخت، بعد میشه ماکسیموم. یعنی وقتی دو تا لکه به هم نزدیک میشن اول یه مینیموم داره، بعد صاف میشه، بعد ماکسیموم میشه. اگه من بیام دقیقاً برای نقطه‌ای که وسط این دوتا هست، من این خط رو از اینجا کپی کنم، برم اینجا پیستش کنیم. اگه بیام دقیقاً برای نقطه‌ای که وسط این دوتا لکه هست اینجا بیام روی این مختصات از شدت مشتق بگیرم، اینجا چون انحناش به سمت بالا هست، مشتق دوم ازش مثبت یا منفیه؟ مثبته. اینجا صفر میشه، مشتق دوم دوباره منفی میشه. جایی که مشتق دوم صفره حد اسپارو میشه. یعنی من این دوتا رو اینقدر به هم نزدیک میکنم تا مشتق دوم صفر بشه بین اون دوتا. هر وقت شدت مشتق دومی صفر شد، یعنی دیه شدت که در واقع همین محور هست دیگه، این محور شدت، این هم که همون رو هست، بحث فاصله است. جایی که مشتق دوم شدت نسبت به رو صفر بشه حد اسپارو میشه.
اینم اینجوری به دست میاد. ولی حد اسپارو خیلی ساده نیست ازش یه عدد در بیاریم برای رو بگیم رو مساوی با این مقدار، یعنی این که این حد تفکیکشه. دسته که برای رایلی این کارو کردیم خیلی راحت اومدیم که گفتیم برای روهایی که مساوی با یو بود تمومه. خب یو هم که میدونیم چیه، 1.22 لامدا اف دیومه، پس راحت میتونیم براش یه عدد یه فرمول داشته باشیم. برای همین هم خیلی حد اسپارو رو کسی استفاده نمیکنه، بیشتر همه حد رایلی رو استفاده میکنن چون خیلی راحت میشه با پارامتری که قرص اری هست یه رابطه کمی و پارامتری داشته باشیم. اینه که داستان حد تفکیک رایلی بیشتر مورد استفاده قرار میگیره تا اسپارو، گرچه هر دوتاشون هم عددشون خیلی از همدیگه دور نیستن، یعنی خیلی نباید تو این قضیه بخوایم سختگیرانه عمل بکنیم. همه حد تفکیک رایلی حد خوبیه چون سریع میتونیم از اون قرص اری که اندازه‌شو میدونیم به یه عددی برای حد تفکیک برسیم. اینم نکته در مورد حد تفکیک هست که خوبه که بدونید.